بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم بلغ مولاي صاحب الزمان صلوات الله عليه عن جميع المؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها وبرها وبحرها وسهلها وجبلها، حيهم وميتهم، وعن والدي وولدي وعني من الصلوات والتحيات زنة عرش الله ومداد كلماته ومنتهى رضاه وعدد ما أحصاه كتابه وأحاط به علمه. اللهم إني أجدد له في هذا اليوم وفي كل يوم عهدا وعقدا وبيعة في رقبتي. اللهم كما شرفتني بهذا التشريف وفضلتني بهذه الفضيلة وخصصتني بهذه النعمة، فصل على مولاي وسيدي صاحب الزمان واجعلني من أنصاره وأشياعه والذابين عنه، واجعلني من المستشهدين بين يديه طائعا غير مكره في الصف الذي نعت أهله في كتابك، فقلت صفا كأنهم بنيان مرصوص على طاعتك وطاعة رسولك وآله عليهم السلام. اللهم هذه بيعة له في عنقي إلى يوم القيامة. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين، سيما بقية الله في الأرضين، واللعن على أعدائهم إلى يوم الدين. بحث ما در اسم خدا بود.
اسماء الله دو قسمه. یک قسم اسماء لفظیه و یک قسم اسماء تکوینیه. امروز به مناسبت شهادت یکی از اسماء حسنای تکوینیه بحث در این مطلب و اون اسم حسنا همون کسی است که قبل از آمدنش به دنیا اسمش را رسول خدا معین کرد و او را مسما کرد به صادق. این تسمیه بسیار عمیقه. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله و کونوا مع الصادقین. اون صادقی که اسمش را شخص اول عالم صادق بگذاره کسی است که مذهب امروز به نام او مدینه، منتها تأسف اینه که نه مذهب شناخته شد و نه رئیس مذهب. اما این مذهب وقتی معلوم میشه که تمام مذاهب مورد نظر واقع بشه و مقایسه بشه، اون وقت روشن میشه مذهب جعفری یعنی چه. مالک ابن انس شخصیتی است که شافعی امام مذهب شافعیه در مورد او تعبیرش اینه که در میان علما مالک نجمه. این تعبیر شافعی است بالنسبه به مالک ابن انس ابن مالک امام مالکیه و اعظم فقهای عامه در دارالهجره. ابو حنیفه
که امام اعظم عامه است، در مقابل مالک این چنینه. این مطالبی که امروز گفته میشه فقط در حد افق فکر مثل فخر رازیه یا شمس الدین ذهبی. اگر اهل انصاف و کسانی که مستعد علم و حکمتند در این قسمت تأمل کنند، خواهند فهمید مطلب از چه قراره. تمام اون چه که الان گفته میشه در حدی از استحکامه که در ظرف 1400 سال احدی نتواند خدشه کنه. چون اون چه که الان میگم از زیر نظر امام المنقدین که در تاریخ عامه او اول منقده، همه از زیر نظر او گذشته. در مقابل مالک ابو حنیفه مثل صبیی می نشست. این هم وضع ابو حنیفه بالنسبه به مالک. بعد از شافعی و بعد از امام اعظم عامه ابو حنیفه نوبت میرسه به احمد ابن حنبل، امام حنبلیه. این روایتی که الان میخوانم روایتی است که احمد ابن حنبل امام مذهب حنبلیه و کل حنابله در حجاز و غیر حجاز، او از سریج ابن نعمان روایت میکنه. چون در این قسمت بحث با اعیان علماء عامه است، لذا بر طبق مسالک مقبول عند العامه حرف میزنیم. این مرد کسی است که از شیوخ بخاری صاحب صحیح، یعنی راوی اول کسی است که صاحب صحیح بخاری از او روایت میکنه و تعبیر اساطین رجال عامه بالنسبه به او اینه که کان ثقه، اما چه ثقه‌ای عندهم.
این شخص اول بعد از امام حنبلیه. او از عبدالله ابن نافع روایت میکنه. عبدالله ابن نافع کسیه که باز تعبیر ذهبی در مورد او اینه که صدوقون. او از مالک ابن انس نقل میکنه. خوب اهل فن دقت کنن. همه علماء عامه در سر تا سر مملکت اسلامی در این چند جمله تأمل کنن، ببینن آیا به کجا منتهی میشه. هر کس عقیده به قرآن داره، هر کس مؤمن به اسلامه. الذین یستمعون القول فیتبعون احسنه. امروز روز مقایسه مذهب جعفری است با تمام مذاهب. مستند هم در این حد از قوته. مالک چه گفت؟ اون چه احمد ابن حنبل از اون شیخ بخاری و او از عبدالله ابن نافع و او از مالک نقل کرد اینه: الله فی السماء و علمه فی کل مکان. این متن حدیثه. این عین کلام امام الائمه عامه است. خدا در آسمانه و علم خدا در هر مکانه. این جمله باید تحلیل بشه. خدا در آسمانه، نسبت بین خدا و بین آسمان میشه نسبت ظرف و مظروف. هر ظرفی محیطه، هر مظروفی محاطه. در نتیجه آسمان میشه محیط، خدا میشه محاط. آسمان میشه ظرف، خدا میشه مظروف. این جا باید فهمید مذهب یعنی چه. اینجا باید بیدار بشه دنیا که اگر نبود زبان جعفر ابن محمد و اگر نبود مذهب جعفری، اثری از
توحید نبود، نشانی از تسبیح نبود، خبری از تهلیل و تکبیر و تحمید نبود. بعد که این مطلب روشن شد، روشن میشه که اگر او نبود خدا شناخته نمیشد. وقتی خدا در آسمان بود، اونم این کلمه ایست که سر تا سر دنیا اگر 1000 فخر رازی سر از خاک برداره دیگه نمیتونه بگه نیست. این نقل احمد ابن حنبله، اونم به 2 واسطه از شخص مالک ابن انس، اون هم مالکی که نزد شافعی ستاره آسمان همه علماء اهل سنت، اون هم مالکی که ابو حنیفه پیش او طفل دبستانه. همچه کسی عقیدهش نسبت به خدا اینه اگر خدا در آسمان لازمه موجود متمکن در مکان جسمیت، پس باید خدا جسم بشه. اگر جسم شد مرکب میشه، خواه ناخواه هر جسمی یا مرکب از ماده و صورت یا مرکب از اجزا، علی ای حال تجسم مطابق با ترکب. مرکب محتاج به اجزا، اجزای مرکب محتاج به مرکب. خدای مالک از 2 راه میشه گدا. خدای مالک و خدای 4 مذهب هم میشه محتاج به اجزا، هم میشه محتاج به مؤلف اجزا. منقلب میشه خالق به مخلوق، منقلب میشه واجب به ممکن. این نتیجه اینه که خدا در آسمانه. هر مظروفی در ظرف محصوره، در این تردیدی نیست. اگر خدا در آسمانه، خواه ناخواه محصور به آسمان. وقتی محصور شد محدوده، هر محدودی محتاجه، هر محدودی متناهیه، باز منقلب میشه خالق به مخلوق، باز برمیگرده واجب به ممکن. قوقایی است در اینجا ولی همین اندازه بسه. جمله دوم، علمه فی کل مکان. خدا خودش در آسمانه اما علمش در همه جاست. این کلمه یعنی چه؟ این کلمه تجزیه علم است از خدا.
خدا در آسمانه، علم در همه جا. سوال میشه کو کسی که جواب بده؟ در سر تا سر دنیای اسلام اگر کسی قدرت داره در مقابل این مطالب دم بزنه، اون هم نه برای خود ببافه، بیاد اینجا تا مطلب یکسر بشه، یا اون طرف یا این طرف، یا اینها هست یا نیست. اگر هست خدا در آسمان، علمش در همه جا. علم پس جدا شد از ذات. اگر خدا عین علمه پس خدا در همه جاست، نه در آسمان. اگر خدا غیر علمه پس ذات از علم جدا شد. در مرتبه ذات علم نیست. علم که نبود چیست؟ جهل. توأم شد خدای امام ائمه عامه با جهل و نادانی. اینه مذهب در تمام عالم اسلام، جدایی علم از خدا. سوال میشه از مالک، سوال میشه از ابو حنیفه، سوال میشه از شافعی، سوال میشه از احمد ابن حنبل. تو که از افتخارات مالک این روایت را آورده ای، شمس الدین ذهبی که اینقدر قوقا در دنیای عامه از جهت سیطره علمی به پا کردی، چه جواب میدی؟ اگر علم غیر از خدا شد، یا قدیمه یا حادثه. همه اینها بین نفی و اثباته. شق ثالث غیر معقوله. اگر قدیمه دو خدا لازم میاد، یکی ذات یکی علم، و این شرکه. اگر حادثه پس علم خدا قدیم نیست. خدا بوده و علم نبوده، بعد علم پیدا شده. این علم از کجا پیدا شده؟ خود خدا علم خود را به وجود آورده. فاقد شی که معطی شی نمیشه. غیر خدا علم خدا را به وجود آورده، پس علم خدا مخلوق غیر خداست. این مذهب آنان. اما مذهب جعفری اینجاست که باید خون گریه کرد بر غربت این مذهب و بر غربت رئیس این مذهب. چند کلمه بسه. سبحانه، این بیان مالک بود، این بیان جعفر ابن محمده.
خوب دقت کنید، دیگه شرح لازم نیست، چون قسمت عمده شما اساتید سطوح عالیه قمید، قسمتی از شما هم اساتید خارج فقه و اصولید. سبحانه من لا یعلم کیفه الا هو، لا اله الا الله. سبحانه من لا یعلم کیفه الا هو، منزه است اون پروردگاری که نمیداند چگونه هست او الا خود او. نه هیچ پیغمبر مرسلی، نه هیچ ملک مقربی در این مرحله دیگه راه نداره. این عظمت این مذهب. لیس کمثله شیء و هو السمیع البصیر. اینجا یک کلمه لازمه، اون هم طرف گفتگوی من، نه شیخ ازهره، طرف گفتگوی من خود مالک ابن انسه، طرف حساب من الان خود شافعی است، خود ابو حنیفه است، خود احمد ابن حنبله. با از اونها میپرسم، میگویم خدا در آسمانه یا نیست؟ اگر در آسمانه، چنان که خود شما اعتراف کردید، مثل ذهبی با اون دید تیزبینش نوشت اگر خدا در آسمان، خورشید در آسمان، پس خورشید شد مثل خدا، خدا شد مثل خورشید. لیس کمثله شیء. هم با عقل مخالف، هم با وحی مخالف. این مذهب، این ملت، این معرفت به پروردگار عالم و آدم. لیس کمثله شیء و هو السمیع البصیر. لا یحد ولا یحس ولا یجس ولا یمس ولا تدرکه الحواس ولا یحیط به شیء. چیزی به او احاطه نمی کند. ای مالک، سر از خاک بردار. تو آسمان رو محیط به خدا کردی. بیا درس بگیر، ببین جعفر ابن محمد چه میگوید. ولا یحیط به شیء. ان الله تبارک و تعالی لا یشبه شیئا ولا یشبهه شیء. شق القمر میکنه در هر جمله‌ای. نه شبیه هست به چیزی، نه چیزی شبیه اوست. و کل قوقا اینجاست. و کل ما وقع فی الوهم فهو بخلافه. اون چه در وهم هر متوهمی،
اون چه در عقل هر عاقلی، اون چه در درک هر مدرکی در بیاد، اون مخلوق اوست نه خالق او. او ذاتیه که در وهم نمی گنجد، در عقل نمی آید، فقط عقل به آیات حکمت او، به نشانه های قدرت او، به مقام اثبات او میرسد. اون هم در حد خروج از حد تعطیل و حد تشبیه. بعد مهم اینه لم یزل الله عز وجل والعلم ذاته. این معنی معرفت. او میگوید خدا در آسمان علمش آمده تو مسجد اعظم، تو شهرها پراکنده شده. او میگوید این چنین، این میگوید لم یزل الله عز وجل والعلم ذاته ولا معلومه. دیگه وقت نیست که بگویم در این کلمات چه قدرت‌هایی نشون داده. اگر نبود، حالا فکر کنید، اون چه که گفتم اصاره خداشناسی 4 مذهب بود. این چه که از امام ششم گفتم قطره‌ای بود از اقیانوس بیپایانی که او در معارف الهیه آورده. این مذهب اوست، این توحید اوست. شما اهل علم، اهل فکر کار کنید در روایات او، این انوار را به دنیا اضافه کنید، قیاس بشه اون چه دیگران دارند با اون چه شما دارید، مردانه به میدان بیایید. مالک ابن انس خودش میگوید چشم من در روزگار به صورت کسی نیفتاده افضل از جعفر ابن محمد. این مذهبش، اما نمونه خودش که بود. اون عقلی که اینجور فانی شده در معرفت الله، اون اراده‌ای که اون چنان محو شده در عبادت الله و در ارادت الله که ایاک نعبد و ایاک نستعین، اون اندازه گفت تا از گوینده این آیه شنید. او همچه کسیست. صفوان ابن یحیی گفت عبیدی به من گفت که زن من، اهل من، گفت من آرزوی زیارت جعفر ابن محمد رو دارم. گفتم من چیزی در بساط ندارم. گفت من همه زیورم رو میدم،
خرج سفر رو آماده کن، مرا ببر به زیارت امام ششم. گفت حلی و زیور این زن رو وسیله سفر کردم. وقتی رسید نزدیک مدینه افتاد و به حال احتضار در آمد. من سراسیمه رفتم نزد امام. پرسید عبیدی حال تو چطوره؟ گفتم آمدم با اهلم برای زیارتت، اما ماجرا اینه. فرمود تو برای این قضیه غمگینی؟ گفتم بله ابن رسول الله. فرمود الان برو، زن تو نشسته، اون زن خدمتگار داره فلان غذا رو به کامون میگذاره. ای قلب عالم و ای روح پیکر هستی. گفت سراسیمه حرکت کردم، رفتم دیدم زن در کمال سلامت نشسته، همون طوری که گفته بود. زن خدمتگزار هم همون غذا رو به او میداد. گفتم ماجرا چیه؟ گفت ماجرا اینه، حال مرا دیدی، عزراییل آمد روح مرا بگیره. ناگهان دیدم یک آقایی وارد شد. گفت وقتی نشانه ها رو گفت دیدم همون کسی که من الان از خدمت او آمدم. لباسش رو گفت، خصوصیاتش رو گفت. گفت وارد شد، تا وارد شد عزراییل سلام کرد. وقتی سلام کرد اون آقا به عزراییل فرمود مگر تو مأمور نیستی به اطاعت ما؟ گفت بلا ایها الامام. تعبیر عزراییل همین بود، بله ای امام، من مأمور به طاعتت هستم. فرمود من به تو امر می کنم برو تا 20 سال دیگر به سراغ این زن نیا. این خودش، این مذهبش. روز شهادتش باید این مملکت یک پارچه جعفر ابن محمد بگه و باید حق این مذهب و رئیس این مذهب را به قدر میسور ادا کنه. اون زن زیورش رو فروخت که به زیارتش بیاد، این جور جزاشو داد. ای عزادارها در سر تا سر مملکت ایران، اگر روز شهادتش دسته های عزا رو در بیارید، برای قربت او قبر خراب شدهش به سر و سینه بزنید، آیا دعای او با شما چه خواهد کرد؟ اللهم ارحم الصرخة التي كانت لنا